تصور کن توی شب تاریکی که تازه یه زن حامله بچه زاییده، وقتی همه سرشون به کار خودشون هست، سایه تاریکی روی دیوار پیدا میشه برای بردن نه تنها نوزادی که تازه متولد شده، بلکه برای گرفتن قلب و روح و جان و زندگی اون مادری که باردار بوده. بله، درسته که شاید همه اینها افسانه‌ای از فولکلور و داستان‌های قدیمی نه فقط برای ما، برای بعضی از کشورهای دیگه باشه، اما همیشه ترس و نگرانی رو، حتی تسخیر اون رو از جانب بعضیا به همراه داشته. داریم راجع به آل صحبت می‌کنیم. آمادگیش رو داریم. درود، خوش برگشتید به چنل خودتون. من حنا هستم و اینجا کانال میس هانس هست. با هم میخوایم بررسی کنیم موضوع و داستان و افسانه ای رو در خصوص آل که خیلی ها در روستاها در قدیم و حتی حالا نه فقط در کشور خودمون بلکه در جای جای متفاوت با اسامی متفاوتی اون رو با نام آل میشناسن. آل که هم اون رو توی روایات، داستانها و گفته ها از جنیان میدونن، هم خانم یا هم آقا میشناسنش، یا نه یک موجود کریه المنظری که برای اینکه اهداف شوم خودش رو پیاده کنه نیاز به یا تغذیه از نوزاد داره، یا رو بودن اون، یا برداشتن قلب مادر زو. آل یا زوترسان البته بیشتر توی داستانهای کرد و لور قدیمی بوده، ولی همیشه و همه جا قصه های ترسناکی در موردش شنیدیم. سایه های ترسناکی که روی دیوار دیده شدن. حتی بعضیا هستن که میگن با بریدن شاخ آل میشه اون رو به تسخیر در آورد. در این ویدیو به همراه من باشید تا تمامی داستانها رو در این زمینه بررسی کنیم و با هم ببینیم که چطور میشه ازش دوری کرد، تأثیرش روی فرزندی که از دست آل نجات پیدا کرده چی هست و کلاً این چه موجود ترسناکیه که هنوز لرزه بر اندام خیلیا میگذاره وقتی سایه‌ای رو توی تاریکی میبینن. این موجود معمولاً شب‌هایی که حالا نه فقط همون شبی که فرزندی متولد میشه بلکه طی 1 یا 2 هفته که معمولاً میگن نباید خانومی که بچه‌ش رو به دنیا آورده تنها گذاشت، دور و بر مادری میگرده که فارغ شده، به دنبال فرصتیه برای اینکه اون بچه رو برداره یا قلب اون مادر رو بدزده برای اهداف خودش که هدفهاش رو الان به شما میگم. اما بدونید در جاهای مختلف اسامی متفاوتی داشته. خیلی ها هستن اروپا و امریکا که اون رو همون لیلیت میدونن. لیلیت میدونن که با کینه و حرص قدیمی که البته توی ویدیوی دیگری در موردش با شما حرف زدیم به دنبال گرفتن یک انتقام هست و میگن حتی به دنبال جوان موندن هست. اما جاهای دیگه مثل کشورهای شرقی هم در موردش صحبت شده، مثل روسیه، البته شرق دور و شرق روسیه. کیکیمورا یک موجود خمیده زشت هیبت هست که بچه ها رو می‌دزدیده و خیلی جاها ردش رو با طلسم و وسایل عجیبی که پیدا می‌شده می‌فهمیدن و میگن حتی کار اون زناییه که حامله نمی‌شدن و از سر یک حسادت این موجود شوم رو به زندگی بقیه می‌فرستادن. توی یونان باستان هم میگن چیزی شبیه به آل وجود داشته و به اون لامیا میگفتن. البته لامیا رو موجود خونخواری میدونستن که نیاز داشته از خون نوزاد تازه متولد شده تغذیه کنه تا بتونه شاداب بشه، جوان بشه و به زندگیش ادامه بده. میگن نامیرا بوده، پس شاید همین حالا هم وجود داشته باشه. توی هند و پاکستان بهش چورل یا چوریل میگن، هیبت زنانه قد بلند و کشیده‌ای که معمولاً به بچه‌ها آسیب میرسونه. بعضی از بچه‌ها رو دیدید که میگن ماه گرفتگی دارن یا یک دستور رشته از موهای اونها سفید هست. اون تحت تاثیر چوریل یا چورل ممکنه اتفاق افتاده باشه. و در نهایت در روم باستان موجودی با نام مرمو بوده که همون خوناشام رو هم میتونسته معنا بده، ولی بیشتر آسیب رسوندن به فرزند و ناقص کردن اون رو داشته که میشه گفت شاید منظورشون همون آلی هست که در افسانه های قدیم ما هم وجود داره. بیایید با هم ببینیم اصلا چرا ممکنه آل این کار رو بکنه، چرا میاد آسیب برسونه. اولیش این هست: آل همون موجودیه که باعث میشه دروازه و دریچه بین دنیای شیاطین و دنیای ما باز بمونه. مثل یک سکریفایس یا فداکاری هست
تعداد خاصی از فرزندان به دنیا آمده ای رو ممکنه در 1 سال از بین ببره یا بکشه و با خون اون دروازه شیطانی رو باز میکنه. برای همین هست که توی بعضی از فولمونها یا ماه کامل، اونهایی که خیلی دنبال جادوی سیاه و این کارهای کثیف هستن، شاید به دنبال ریختن خون همچین چیزی یا حتی شاید برای تسخیر آل به دنبال کارهای عجیب و غریب باشن. هدف دیگه آل مربوط به انتقام از انسان‌ها هست. همونطور که توی روم باستان هم گفته شده، انگار آل‌ها از گذشته مشکلی داشتن با انسان‌ها، به خاطر اینکه از نسل نفلیم‌ها هستن. نفلیم‌هایی که تلفیق فرشته‌ها با انسان‌ها و موجودات قدیمی بودن و از انسان متنفرن. برای همین دوست دارن نسلش رو منقرض کنن. دوست دارن توی نطفه خفه کنن. ولی بدونید خیلی از جاها شده که آدم‌های قدرتمندی آل رو دور کردن. اگه با من همراه باشید، راه‌های دور کردنش رو برای شما توضیح میدم. مسئله دیگری که وجود داره اینه که میگن آل خودش به سمت ما نمیاد، بلکه ممکنه به خاطر دعا، طلسم و یا کارهای تاریک و دارکی که بعضی از اطرافیان ما یا بعضی از اطرافیانی که مربوط به کارهای شما هستن انجام میدن، به خاطر همین هست که آل رو میفرستن به زندگی ما. با گرفتن نور و روشنی از زندگی ما ممکنه تو زندگی خودشون به چیزی برسن، ولی مثل همیشه عقوبت خوبی نخواهد داشت. و در نهایت میگن که خود آلها خدمتگزار شیاطین و جنیان پرقدرتی هستن که باید این فرزندان رو بدزدن، به خاطر اینکه اون شیاطین با استفاده از اون فرزندان حکمرانی خودشون رو ادامه میدن. اما شمایی که تا به اینجا تصور کردی این مشکل یا این افسانه فقط برای زنای باردار هست یا برای فرزند تازه متولد شده، باید بهت بگم که با بعضی از کارهای آدمهای روحانی و قدرتمند، بچه هایی که توسط آل رو بوده شده بودن برگشت داده شدن، ولی همیشه سایه تاریک اون لحظات و اون اتفاق در زندگیشون وجود داره. بعضی از کارهایی که انجام میدن برای اینکه بخوان آل رو دور کنن این هست که در کنار نوزاد و مادری که تازه فرزندی رو به دنیا آورده، یک چاقوی تیز یا یک قیچی میذارن که بیشتر بهتر از جنس نقره باشه. قدیمی ها میگفتن این کار باعث میشه که آل اصلا نزدیک نشه، مثل همون داستانایی که میشنویم و نقره باعث دور شدن خوناشام ها یا خونخوارها میشن. میگن این مسئله همیشه تاثیر داشته. شاید برای همین هست که خیلی از ما توی کودکیمون یک تیکه از یک نقره یا یک فلز رو به ما وصل میکردن. شاید منظور این هست که آل همیشه میتونه در هر سنی در کودکی به سراغ ما بیاد و شاید میخواستن از ما دفاع کنن. از طرف دیگری مثل همیشه نمک میتونه کمک کننده باشه. میگن دور تا دور خونه‌ای که فرزند تازه‌ای توی اون به دنیا آمده نمک میریزن. حتی خیلی ها هستن که بعد از سالها از به دنیا آمدن فرزندشون باز همین رسم رو کنار نمیگذارن و 4 گوشه خونه با نمک ریختن میخوان که این تاریکی و این سایه شوم رو دور نگه دارن. خیلی از اونایی که معتقد هستن میگن بارها و بارها شده با بعضی از آیات یا بعضی از سوره های قرآنی یا بعضی از چیزهایی که مربوط به کتب مذهبی و مقدس هستن تونستن این موجود رو دور کنن. حتی تونستن باعث این بشن از یک چله نشینی که یک نوزاد روبوده شده بعد از 40 شبانه روز به خونه برگشته. پس مثل همیشه شاید این کتبی که مقدس هستن و آیه های اونها چه برای قرآن باشه چه برای بایبل و انجیل باشه بتونه کمک کننده باشه. گهگداری یک نوار و ریسمان قرمزی رو به دست مادر یا به دست اعضای خانواده میبندن که مبادا از طریق یکی از این آدم ها اون آل به سمت اون فرزند و نوزاد بره. این نوار و روبان قرمز رو حتی به در خونه هم میبندن، به دستگیره در خونه میبندن و میگن باعث میشه که آل نتونه یا سایه آل نتونه از اون در عبور کنه. مثل همیشه خود آتش، خود خاکستر، دود و یا عودها میتونن اون رو از اون محیط دور کنن. آل با دیدن دود یا با دیدن نور هیچ وقت نمیتونه نزدیک بشه، ولی زمانی که نور شما سوسو میزنه و داره کم کم خاموش میشه، همیشه سایه آل ممکنه روی دیوار دیده بشه. و در نهایت میگن آل از دیدن چهره افراد مسن میترسه، چون خودش برای قربانی کردن فرزندان و ریختن خونی برای اینکه جوان بشه و زنده بمونه میاد به سمت اون فرزند. بنابراین میگن کسی که چهره پیر و شکسته ای داره اگر چندین و چند هفته در کنار زاو بمونه
ممکنه که آل دیگه شرش کنده بشه. حالا بریم به سراغ این که با هم ببینیم اگر شما یا خانواده شما یا در نسل شما فرزندی توسط این آل ربوده شده باشه چه اتفاقایی ممکنه براش بیفته؟ اول از همه میگن اون بچه تغییر چهره میده. ممکنه چهره عجیب و غریبی داشته باشه یا روی صورتش خطوطی داشته باشه که بیدلیل به وجود اومدن. یعنی به خاطر یک مریضی نیست، به خاطر یک حادثه یا یک اتفاق یا یک تصادف نیست. میگن روی صورتش جای چنگ و جای ناخونهای آل هست، در حالی که نمیخواسته از اون بچه دل بکنه ممکنه که خط و خطوطی رو روش بگذاره. خیلی از خالهایی که ما در بدنمون داریم یا میگن ماه گرفتگی، ولی شاید اون موقعی که ما به دنیا آمدیم مثلا حواسشون به ما نبوده، و یا ممکنه بخشی از موهای ما سفیدی داشته باشه که اون نشان خود آل هست. بدونید آل اون نشان رو میگذاره تا یک روزی دریچه‌ای برای پیدا کردن ما رو یا شما رو داشته باشه. ترس و وحشت دائمی اتفاق بعدی هست که برای اون بچه‌هایی که توسط آل برده شدن و بعد برگردونده شدن ممکنه اتفاق بیفته. همیشه از همه چیز میترسن، اصلا نمیتونن تو زندگی تصمیم بگیرن و میگن همون آلی که اون بچه رو برده و برگردونده باعث میشه بخت اون بچه بسته بشه و هرگز نتونه ازدواج کنه و در تنهایی و تاریکی ممکنه از این دنیا بره. خیلی از بچه‌ها هستن که ممکنه تا یک تایمی خیلی هم زود به تکلم برسن، ولی اگر تحت تاثیر آل باشن یا قبلا آل روشون تاثیر گذاشته باشه قدرت تکلم رو از دست میدن. هرچی به پزشک مراجعه میکنن، مادر، پدر و خانواده، دکتر میگه این بچه این مشکلی نداره، هیچ مسئله‌ای نداره، همه سیستم سالمه، ولی فرزند قدرت تکلمش رو از دست میده. میگن به خاطر همین آل هست که این اتفاق افتاده. مشکل بعدی که برای این بچه‌ها در سنین بالاتر اتفاق میفته رفتارهای بسیار عجیب و مالیخولیایی دارن. رفتارهای پیچیده‌ای که در حال صحبت کردن با کسی یا چیزی هستن ولی هیچ کس اون رو نمیبینه. ارتباطاتی با ماورا دارن که ترسناک هست، باعث میشه حتی آدم‌هایی که در اون خونه هستن وحشت به دلشون بیفته. صداهایی توی خونه شنیده میشه که اون فرزندان وجود دارن. به خاطر همین هست که آل شاید تاثیرش رو فقط روی مادر و نوزاد نگذاره، بلکه ممکنه کل اون نسل یا کل اون خانواده رو نشون کنه. بچه‌ای که آل برمیگردونه هیچ وقت مثل سابق نمیشه و در نهایت قدرت ماورایی هست. بچه‌هایی که توسط آل برده شدن ممکنه قدرتی داشته باشن که خیلی سریع برای آدم‌هایی که ازشون عصبانی میشن اتفاقی رخ بده. ممکنه یک آدم تصادف کنه زمانی که اون بچه یا اون آدم از دستش عصبانی شده. تا حالا خود شما شده از یک چیزی خیلی عصبانی بشید، کینه به دل بگیرید و ناراحت بشید و یک دفعه چراغای خونه بسوزه، فیوز بپره، بیرون تصادف بشه، صدای رعد و برق بیاد در حالی که اصلاً قرار نبوده بارونی در کار باشه؟ و اما مشکل دیگه‌ای که برای این آدم‌ها به وجود میاد که در کودکی یک برخوردی داشتن با همچین موجودی، بیماری‌های عجیب و غریبی هست که ممکنه هر 10 سال یا 15 سال به اون دچار بشن. مریضی‌های ناگهانی که یک دفعه ممکنه موهاشون بریزه، بدنشون پوسته پوسته بشه یا ناخن‌هاشون بیفته. این به خاطر این هست که یک بار آل از خون اونها تغذیه کرده. پس بدونید شاید این افسانه فقط برای یک مادر و فرزند نباشه. اما مشکل بزرگ اینه که اینجا آدم‌ها به خاطر خودخواهی‌های خودشون ممکنه برن به سمت تسخیر کردن این موجود. بله، راه‌های وجود داره، اونها رو به شما میگم، ولی بدونید بدبخت کردن خودتون و اطرافیان جز چیزهایی هست که این آل میتونه براتون به همراه داشته باشه. همونطور که در ویدیوی بعدی در داستانی در این زمینه برای شما توضیح میدم. درسته که آل شاید چیزی که شما میخواید رو با تسخیری که انجام میدید به شما بده، ولی نه اونطوری که شما میخواید. درست مثل غول چراغ جادویی شیطانی که اونطوری که دوست داره اون خواسته رو برای شما برآورده میکنه. روش اولی که خیلی در موردش توی داستانهای قدیمی به خصوص چیزی که از سینه به سینه و کلام به کلام نسل‌ها بازگو شده اینه: اگر کسی منتظر آل بمونه، شبی که یک خانومی بچهش رو به دنیا آورده و اگر سایه آل رو روی دیوار یا خود آل رو ببینه، اگر به سمتش یک میخی، سوزنی، یک چاقویی پرتاب کنه، چه روی سایه‌اش چه روی خودش میتونه تسخیرش کنه و تا زمانی که خود اون آدم اون آل رو رها نکنه متاسفانه اون آل رو در اختیار داره. ولی کارهای شوم و شیطانی باعث میشه که سنگینی تو خانواده اون آدم به وجود بیاد.
به خصوص این که میگن آل خودش نوعی جنه و بابت انتقامش تا 7 یا 10 نسل ممکنه آدم‌ها رو نفرین کنه. روش دوم دعاها و طلسم‌های دارک و تاریکی هستند که حتی شروعشون از ذکرهایی هست که بعضی از جادوگرا یا بعضی از اونایی که موکلین شیطانی دارن ممکنه به دیگران یاد بدن و باعث بشن که آل به سمت خانواده ها کشیده بشه. پس روش دیگرش مثل همیشه دعا و جادو نوشتن و طلسم کردن هایی هست که با فداکاری های بزرگ هست. مثلا گاو و گوسفندی رو سلاخی کردن و روده هاش رو در یک جای خاک کردن که یکی از روش هایی هست که زمانی که ماه کامل هست میتونن آل رو به نوعی صدا کنن یا اون رو احضار کنن. روش دیگر یک سری نمادهای مقدسی هست که در کتب قدیمی وجود دارن. اگر یادتون باشه در ویدیویی که مربوط به شومترین کتاب جادوی سیاه بود برای شما در این زمینه حرف زدم. خیلی از اون طلسم ها برای اینکه بتونید احضار کنید یا تسخیر کنید آل رو در همون کتب جادوی سیاه هستن. و در نهایت خیلی وقتا یک آل وقتی که به یک محیطی سر میزنه چیزی از خودش رو به جای میگذاره. میتونه اون چیزی تیکه از لباسش باشه، موش باشه، تیکه ای از ناخونش باشه چون با عجله میخواد فرار کنه. اگر تیکه ای از داشته های اون رو بردارن میتونن به تسخیر خودشون در بیارن. مسئله دیگری که در مورد آل هست اینه که میگن جزء اجنه‌ای هست، جزء جنیانی هست که شاخ داره. پس اگر کسی بتونه شاخ آل رو هم ببره تا همیشه ممکنه اون آل رو در اختیار بگیره و تسخیر کنه. خب تا به اینجا که همراه من بودید و در ویدیوی بعدی اگر علاقمند هستید داستان قدیمی رو که یکی از عزیزان برای ما ارسال کرده و در مورد آل هست برای شما میگم. اما به نظر شما آل فقط یک افسانه هست، بیماری هست که ممکنه خانم هایی که بعد از زایمانشون به اون دچار بشن از تغییر هورمون داشته باشن؟ پس چرا بعضی از بچه ها گم شدن، نابود شدن، کشته شدن و دیگه هرگز برگردونده نشدن؟ چرا بعضی از خانم هایی که بچه‌ای رو به دنیا میارن بعد از اون انگار روح و جانشون رو از دست میدن؟ نمیتونن تکون بخورن، نمیتونن به کارهای گذشتهشون برسن، نمیتونن زندگی قبل رو داشته باشن. مثل همیشه تصمیم با خود شما هست، ولی آیا شده سایه‌ای از اتاق شما رد بشه در حالی که شما همیشه تصور میکردید نیرو و انرژی دارید، یا گفته شده نسل شما توسط آل نفرین شده؟ تا حالا بهش فکر کرده بودید که تاریکی ها و سایه هایی که میبینید و چراغی که ممکنه یه دفعه بسوزه و روشن نشه شاید نماد حضور آل باشه و شاید شما واقعا در خطر باشید؟ به راه های حفاظت از خودتون تو این ویدیو دقت کردید؟ مثل همیشه تصمیم این که این جریان و این موجود واقعی هست یا نه به خود شما برمیگرده. ولی حواستون باشه ممکنه ارتباطاتی که دارید ایجاد میکنید از یک انتقام سخت و کینه قدیمی همچین موجودی باشه.